انسان‌ها معمولاً دوست داریم در مورد هر چیزی تصویر سازی کنیم. تصویر سازی عمل بسیار خوبیه، در صورتی که در جهت مثبت ازش استفاده کنید. یعنی زمانی که شما میخواید موفق بشید، زمانی که میخواید چیزی رو به دست بیارین، لازمه که اول اونو در ذهنتون خلق کنید، لازمه که تصویر سازی کنید تا بتونید در جهان فیزیکی اونو به دستش بیارید. اما مشکل جاییه که ما از این تصویرسازی در جهت منفی استفاده میکنیم. تصورات منفی رو در ذهنمون میسازیم، پرورشش میدیم، باورش میکنیم تا جایی که حتی حاضریم قسم بخوریم که این تصویرها واقعی هستند. یه نمونهش اگر بخوام بهتون بگم، مثلا در مورد رفتار و گفتار دیگران تصوراتی تو ذهنمون داریم، اونو به خودمون میگیریم، اونها رو سرزنش میکنیم، محکومشون میکنیم و بعد با فرستادن سم عاطفی در کلاممون واکنش نشون میدیم. و اینجاست که باید به میثاق سوم عمل کنیم و میثاق سوم اینه: تصورات بیهوده نکنید. سلام دوست من، پریسا موسوی هستم و در این ویدیو از کانال ذهنکده میخوام در خصوص 2 میثاق باقی مونده صحبت کنم. شاید خیلی از دوستان اسم کتاب 4 میثاق اثر آقای دون میگل رویز رو شنیده باشن و یا حتی برخی از دوستان خونده باشن این کتابو. در این ویدیو و ویدیوی قبلی به این موضوع پرداختم: 4 میثاق که بر اساس خرد سرخپوستان تولتکه و آقای دون میگل به صورت یک کتاب در آوردن که اگر شخصی بتونه به این 4 میثاق عمل کنه، آرامش وصف ناپذیری به دست میاره که در کنارش موفقیت، رشد و برکات دیگه هم وارد زندگیش میشه. پس ازتون میخوام که تا پایان این ویدیو با من همراه باشید و البته حتما ویدیویی که لینکش هم اینجا واسهتون گذاشتم ببینید که در این ویدیو به صورت خلاصه به 2 میثاق اول پرداختم. بله دوست من، و سومین میثاق این بود که تصورات بیهوده نکنیم. از کاه کوه میسازیم و اونو تبدیل به یک مصیبت دردناک میکنیم. در واقع بسیاری از مشکلات، ناراحتی‌ها و اتفاقات تلخی که در زندگیمون میفته ریشه در تصورات بیهوده‌مون داره و بر پایه همین تصورات به غیبت کردن و بدگویی از دیگران میپردازیم و لحظه به لحظه سم عاطفی وجودمون رو افزایش میدیم. مثلا خیال میکنیم که پارتنر عاطفیمون میدونه که ما چه فکری در سرمونه، پس نیازی نداره بهش بگیم چی میخوایم یا چه انتظاری ازش داریم. خیال میکنیم که او همون کاری رو میکنه که ما میخوایم، چون به خوبی ما رو میشناسه. حالا اگر اون کاری رو انجام نده که ما تصور میکنیم باید انجام بده، اون موقع است که ناراحت میشیم و میگیم تو باید میفهمیدی. یا مثلا تصمیم به ازدواج میگیرید، تصور میکنید که همسر آینده‌تون مثل خودتون فکر میکنه و درباره ازدواج همون نظری رو داره که شما دارید. بعد وارد زندگی مشترک میشید و میبینید که اصلا اینطور نبوده و اونجاست که درگیری ها و مسائل فراوانی شروع میشه، چون شما حرف نزدید و در تصوراتتون خیال کردید که اون شخص نظراتش مانند شماست. و چنین تصورات بیهوده‌ای در زندگی خانوادگی باعث اختلافات و مشکلات فراوانی بین همسران و حتی خانواده ها میشه. نکته بسیار مهمی که باید بهش اشاره کنم و شاید واسه خیلی از شما دوستان هم اتفاق افتاده باشه اینه که زمانی که رابطه رو با کسی آغاز میکنیم، به دلیل عشق و علاقه‌ای که به اون شخص داریم چشممون رو به روی خصوصیات منفیش و خصوصیاتی که دوست نداریم میبندیم و فقط خصوصیاتی رو بهش توجه میکنیم که دوستش داریم و میایم به خودمون این دروغ رو میگیم که عشق من عوضش میکنه. بعد از اینکه با هم دیگه ازدواج کردیم یا بعد از اینکه رابطمون رو با هم دیگه شروع کردیم، مطمئناً عشق من اونو تغییر میده، در صورتی که در واقع اصلاً این حقیقت نداره. عشق ما نمیتونه هیچ کس رو عوض کنه. اگه دیگران عوض میشن فقط به خاطر اینه که خودشون میخوان تغییر کنن و دلیل این تغییر اصلاً ما و عشق ما نیست. اما زمانی که مشکلی بینمون پیش میاد و ما رنجیده خاطر میشیم، ناگهان تمام چیزهایی رو که قبلا بهش توجه نمی کردیم و یا اصلا نمیخواستیم ببینیم چشممون رو به روش باز میکنیم، با این تفاوت که حالا که از اون شخص رنجیده خاطر شدیم، این چیزهایی رو که دوست نداریم به صورت بزرگتر میبینیم، یعنی واسه خودمون بزرگ نمایش میکنیم.
پس یادتون باشه اگر خواستین ازدواج کنید و یا خواستین واسه خودتون پارتنری انتخاب کنید، کسی رو انتخاب کنید که همین الان با همه خصوصیاتش همون کسی باشه که شما دوست دارید و شما میخواید باهاش زندگی کنید و نیازی نباشه که تغییرش بدید، چون اینجوری انتخاب کردن و اینجوری زندگی کردن خیلی راحت تر از اینه که تصورات بیهوده‌ای داشته باشین و فکر کنید که بعد از اینکه وارد رابطه شدین میتونین اون شخص رو تغییر بدین. حالا تصور کنید که دیگه در مورد همسرتون یا هر شخص دیگه‌ای که باهاش در ارتباطین هیچ تصور بیهوده‌ای تو ذهنتون نمیسازید و میبینید که چقدر روابطتون تغییر میکنه، چقدر آرامش به رابطتون حاکم میشه و چقدر میتونید رابطه قشنگتری رو بسازید. و راه دوری جستن از این تصور کردن سوال پرسیدنه. اطمینان پیدا کنید که رابطه روشن و شفاف دارید. اگه چیزی رو نمیفهمید در موردش سوال کنید و شهامت اینو داشته باشید که اینقدر بپرسید که به پاسخی روشن و شفاف دست پیدا کنید. و همینطور باید این شهامت رو داشته باشید که اون چرا که میخواید به زبون بیارید. فراموش نکنید که هر کسی حق داره به شما پاسخ مثبت یا منفی بده و در مقابل شما هم این حق رو دارید که به هر کسی که میخواید جواب مثبت و به هر کسی که میخواید جواب منفی بدید. قبل از اینکه ادامه بدم بهتون توصیه میکنم که حتما ویدئویی که لینکش رو اینجا واسهتون گذاشتم ببینید اگر میخواید یک رابطه قشنگ رو با پارتنرتون و یا با هر شخص دیگه ای بسازید. در این ویدیو به صورت کامل توضیح دادم که نظام ترجیحی خودتون و پارتنر عاطفیتون رو چطوری پیدا کنید و چطوری بتونید یک رابطه زیبا رو با هم دیگه بسازید. پس حتما این ویدیو رو ببینید و به سوالاتی هم که پرسیده شده با دقت پاسخ بدید. و ممنون میشم که با لایکتون به من انرژی بدید. اگر نظری دارید اینجا بهمون کامنت کنید و در ادامه همراهمون باشید. البته یادتون باشه که زنگوله رو روشن کنید و سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو هم از دست ندید. و میثاق پایانی، میثاق 4: همواره تا آنجا که میتوانید تلاش کنید. در واقع این میثاق باعث میشه تا 3 میثاق دیگه به عادتی ریشه دار تبدیل بشه. میثاق 3 در مورد عمل کردن به 3 میثاق قبلیه. در هر شرایطی حد اکثر تلاشتون رو بکنید و فراموش نکنید که میزان حد اکثر تلاش شما همواره یک اندازه نیست. مثلا زمانی که صبح پر انرژی و سرحال از خواب بیدار میشی، قطعا میزان حد اکثر تلاش شما خیلی بیشتر از شب هاست و زمانی که کاملا خسته و بدون انرژی هستید. میزان تلاشتون ممکنه هر لحظه تغییر کنه، اما چیزی که مهمه اینه که همواره سعی کنید تا اونجایی که میتونید تلاش کنید. در واقع زمانی که تا اونجایی که میتونید تلاش میکنید، زندگی پرهیجان و سرشار از احساسی خواهید داشت. فعال و خلاق میشید، از خودتون راضی هستید، برای خانواده‌تون هم مفید هستید و برای جامعه هم همینطور. از زندگیتون احساس رضایت میکنید و شادمان خواهید بود. زمانی که حد اکثر تلاشتون رو میکنید، با رضایت تمام دست به هر کاری میزنید و این کار رو با عشق و علاقه انجام میدید. در واقع 3 میثاق قبلی زمانی اثر بخشه که همواره حد اکثر تلاشتون رو بکنید. انتظار نداشته باشید که همیشه بتونید از کلام بیگناه استفاده کنید. عادتهای شما بسیار نیرومنده و ریشه در ذهنتون داره. با این حال میتونید حد اکثر تلاشتون رو بکنید. انتظار نداشته باشید که بتونید هیچ چیز رو به خودتون نگیرید، اما کافیه تمام تلاشتون رو بکنید. توقع نداشته باشید که هرگز تصورات بیهوده به مغزتون راه ندید، اما بدون شک میتونید تمام تلاشتون رو بکنید. اگه بیشترین تلاشتون رو بکنید و دائما این کار رو تکرار کنید، استاد تحول میشید. این یک تمرینه و این تمرینه که از شما یک استاد میسازه. اگه تمام تلاشتون رو بکنین، حتما یک استاد میشید. از همین امروز این 4 میثاق رو با خودتون ببندید. به این میثاق ها پایبند باشید و بهش احترام بذارید. اگه یکی از میثاق ها رو شکستید، روز بعد دوباره آغاز کنید و اگه باز هم موفق نشدید، باز هم از فردا شروع کنید. در ابتدا خیلی سخته، اما هر روز آسان و آسان‌تر میشه تا اینکه روزی میرسه که میبینید به هر 4 میثاق پایبندید و تمام زندگیتون بر اون استوار شده و بدون شک از مشاهده چنین شرایطی به شدت شگفت زده میشید. ممنونم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید.
بله دوست من، در این ویدیو هم به 2 میثاق پایانی اشاره کردیم. 4 میثاقی که اگر هر شخصی بتونه بهش عمل کنه تغییرات بسیار بزرگی رو در زندگیش میبینه که مهمترینش آرامش وصف ناپذیر درونیه. پس از همین امروز به خودمون قول بدیم که به این 4 میثاق پایبند باشیم. ممنونم که با لایکتون به من انرژی میدید. خوشحال میشم که سابسکرایب کنید و همراهمون باشید که همراهی شما افتخار بزرگیه و حتما ویدئویی که لینکش رو اینجا واسهتون میذارم و ببینید که 2 میثاق اول رو در این ویدیو کامل توضیح دادم. شب و روزتون به عشق، نور، آرامش. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.